So today we're talking about the birth of Jesus, امروز قراره که ما راجع به تولد عیسی صحبت کنیم. which is something that a lot of people think about in the winter at this time of year. چیزی هستش که اکثر مردم این موقع سال توی این فصل بهش فکر میکنن. Now, the birth of Jesus is spoken of just a little bit in the Gospel of John and in the letters of Paul, but mostly it's in the Gospels of Matthew and Luke. و خب راجع به این توی انجیل یوحنا و یک کتاب دیگه صحبت شده، ولی بیشتر توی متی و لوقا صحبت شده. So we're going to work through and look at the way that Jesus was born. و خب قراره که ما بهش بپردازیم و ببینیم که خب چطور عیسی متولد شده و چه اتفاقایی افتاده. The account begins with John the Baptist. خب از اینجا شروع میشه که اونجا یحیی تعمید دهنده بوده. And that's in the Gospel of Luke and chapter 1. و خب توی لوقا باب 1 هست. So if we read Luke chapter 1 and verses 5 to 7. لوقا باب 1 آیه 5 تا 7. در زمان هیرودیس پادشاه یهودی کاهنی میزیست زکریا نام، از کاهنان گروه ابیا. همسرش الیزابت نیز از تبار هارون بود. هر دو در نظر خدا پارسا بودند و مطابق همه احکام و فرایض خداوند بی‌عیب رفتار می‌کردند. اما ایشان را فرزندی نبود، زیرا الیزابت نازا بود و هر دو سالخورده بودند. آمین. So John was a priest. He worked in the temple in Jerusalem. و خب یحیی حقیقتا یه آدم مثلا حالت پریستی بوده و توی یک معبدی توی اورشلیم کار میکرد. So, but he only worked about a month in every year. و خب هر سال حدود مثلا 1 ماه کار میکرد توی اون معبد. So his team would go up to Jerusalem and they would work in the temple for a month and then they would go back and go home for the rest of the year. و خب اینجوری کار میکردن که اون تیمی که اونجا بودن میرفتن بالای شهر توی اون معبد که داشتن 1 ماه در سال اونجا کار میکردن و بقیه زمانشون بقیه ماها میرفتن خونهشون و خب توی خونهشون بودن. So Zechariah's team is on duty. Zechariah goes into the temple to offer incense. و خب در واقع اون تیمی که اونجا بودن، تیم زکریا، به وظیفه خودشون عمل میکردن، میرفتن به اون معبد و اون کارهای خودشون رو انجام میدادن. And while he is actually in the temple, the angel of God appears to him. و خب زمانی که توی اون معبد بودن فرشته خداوند ظهور میکنه، برشون نمایان میشه. And the angel tells him that even though he and his wife are old, they're going to have a child. و خب اون فرشته بهش میگه با اینکه خودت و همسرت خیلی سال خورده هستین، سنتون بالا است، ولی با این حال قراره که صاحب بچه بشی. And he says you're going to call him Yahya and he's going to announce the coming of the Messiah after him. و خب به اون فرشته بهش گفت که فرزند تو قراره که اسمش یحیی باشه و فرزندت تولد عیسی رو بیان میکنه و اعلام میکنه. And the answer of Zechariah, the father of Yahya, is in verses 18 to 20. و جوابی که زکریا میده پدر یحیی توی آیه 18 تا 20 هستش که براتون میخونم. زکریا از فرشته پرسید این را از کجا بدانم؟ من مردی پیرم و همسرم نیز سال خورده است. فرشته پاسخ داد من جبرائیلم که در حضور خدا می ایستم. اکنون فرستاده شدم تا با تو سخن گویم و این بشارت را به تو برسانم. اینک لال پاری شد و تا روز وقوع این امر یارای سخن گفتن نخواهی داشت،
زیرا سخنان من را که در زمان مقرر به حقیقت خواهد پیوست باور نکردید. آمین. Right. And Zechariah comes out, he can't speak anymore. و خب زکریا از اونجا میاد بیرون و دیگه توانایی سخن گفتن نداره. And in fact, he doesn't say anything until Yahya is born and he gives him the name the angel told him to do. و تا وقتی که یحیی به دنیا نیومد، زکریا نتونست صحبت بکنه و وقتی که یحیی به دنیا اومد، زکریا همون اسمی رو که اون فرشته گفته بود روی اون فرزند گذاشت. Anyway, what the angel said was fulfilled, and Elizabeth, the wife of Zechariah, starts to have a baby. و اون صحبتی که فرشته کرد به حقیقت پیوست، انجام شد و الیزابت صاحب یک بچه شد. So can we read verses 24 and 25, please? Yes, bro. چندی بعد همسرش الیزابت آبستن شد و 5 ماه خانه نشینی اختیار کرد. الیزابت میگفت خداوند برایم چنین کرده است، او در این روزها لطف خود را شامل حال من ساخته و آنچه را نزد مردم مرا مایه ننگ بود برداشته است. آمین. Thank you. So for 5 months, Elizabeth is expecting a baby, but she's not going out. خب مدت 5 ماهی بود که الیزابت منتظر اون فرزند بودش، ولی خب از خونش بیرون نمیرفت. And in the 6th month, an angel appears to Mary, who will become the mother of Jesus. و خب ماه 6م یک فرشته اومد ظاهر شد بر در واقع این شخص و گفتش که شما قراره که صاحب این بچه بشید. So that's, if we can read Luke 1, chapter 1, verses 26 and 27, please. لوقا باب 1 آیه 26 و 27. در ماه 6م جبرائیل فرشته از جانب خدا به شهری در جلیل فرستاده شد که ناصر نام داشت تا نزد باکره‌ای مریم نام برود. مریم نامزد مردی بود یوسف نام از خاندان داوود. آمین. Thank you. So Mary is engaged to be married to a man called Joseph. و خب مریم با شخص ازدواج کرده بود که اسمش یوسف بود و خب بچه دار شدن. But the angel says you're going to have a baby and it won't be Joseph's baby. و خب این فرشته میگه به مریم که تو قراره صاحب یک بچه بشی، ولی این بچه یوسف نیست. So if you could read verses 30 to 33. اما فرشته وی را گفت ای مریم مترس، لطف خدا شامل حال تو شده است. اینک آبستن شده پسری خواهی زاید و نامش را عیسی خواهی نهاد. او بزرگ خواهد بود و پسر خدای متعال خوانده خواهد شد. خداوند خدا تخت پادشاهی پدرش داوود را به او عطا خواهد فرمود. او تا ابد بر خاندان یعقوب سلطنت خواهد کرد و پادشاهی او را هرگز زوالی نخواهد بود. آمین. So the promised son is going to be the son of God, and he's going to be the promised king who will rule the world. و این وعده داده شد که این فرزند قراره که فرزند خدا باشه و پادشاهی خداوند رو اجرا بکنه و بر کل دنیا حکومت بکنه. So he said the person that we're expecting, that was being expected, was a descendant of David the king. Only this one is going to have a kingdom that will never end. There'll be no limits to his rule. و خب در واقع این شخصی هستش که از نوادگان داوود پادشاه هستش و قراره که حکمرانی بکنه و این پادشاهیش و حکمرانیش هیچ زوالی و هیچ محدودیتی نخواهد داشت. Now, Mary is surprised by that. و مریم با این صحبتی که این فرشته کرد شگفت زده شد. And she asked the angel, how can this happen? There's no man involved. و مریم در جواب گفت چطور این اتفاق میتونه بیفته؟ خب هیچ مردی این وسط نبوده که این اتفاق بخواد بیفته، این تولد صورت بگیره، چجور ممکنه؟ So if you could read verses 34 and 35, please. مریم از فرشته پرسید این چگونه ممکن است؟ زیرا من با مردی نبودم. فرشته پاسخ داد روح القدس بر تو خواهد آمد
و قدرت خدای متعال بر تو سایه خواهد افکند. از این رو آن مولود مقدس و پسر خدا خوانده خواهد شد. آمین. So this is a very special birth. Jesus is going to be the Son of God, quite literally. و خب این تولد یک تولد خیلی مخصوصی هست، خیلی شگفت انگیزه، چون که این پسر قراره که پسر خدا باشه و این تولد خیلی قشنگیه. So there's going to be no father other than the power of God. و خب اینجا هیچ پدری نبوده و فقط قدرت خداوند. Mary herself is a descendant of David, so the child will also be a descendant of David. و خب مریم خودش از نوادگان داوود بوده و برای همین این فرزندی که در دنیا میاد بازم نوادگان داوود حساب میشه. But the son is literally the son of God, because the power of God is what causes him to be born. و این فرزندی که به دنیا اومد فرزندی هستش که فرزند خدا هست، چون از خدا به وجود اومده و از قدرت خدا به وجود اومده و هیچ مردی این وسط نبوده که این تولد صورت بگیره. Well, Mary doesn't just stay where she is. She goes to visit Elizabeth, where Elizabeth is living. و مریم همونجا ساکن نبوده، به طور دائمی میرفته پیش الیزابت و بهش سر میزد و الیزابت رو میدیده. So she will go off to stay with Elizabeth, and when she goes back to Nazareth, she will be obviously expecting a baby. و خب میره و الیزابت رو میبینه و وقتی که داشتن برمیگشتن به ناصره اونجا بودش که دیگه در واقع مریم اونجا بود که فهمید این بچه قراره به دنیا بیاد. So in verse 39, Mary goes off to visit Elizabeth. و توی آیه 39 در واقع مریم میره که الیزابت رو ببینه. And then we find her coming back again to Nazareth in verse 56. و توی آیه 56 هم ما میبینیم که دارن برمیگردن به این شهر ناصره. So that's what that chapter is telling us about. It's telling us that Mary goes away, she visits Elizabeth, she then comes back and she's living in Nazareth when Elizabeth is giving birth to Yahya. و خب مریم میره این آیه ها به ما میگن که مریم میره الیزابت رو میبینه و وقتی هم که الیزابت خواسته که یحیی رو به دنیا بیاره اینا برمیگردن به ناصره. So you remember that it was the 6th month of Elizabeth's pregnancy when Mary goes to visit her in wherever she's living in Judea. و خب در واقع این ماه ششمی بوده که الیزابت آبستن بوده و خب مریم میره الیزابت رو توی یهودیه میبینه و این اتفاق ماه ششم میفته. So it must be about 3 months later that Mary goes back to Nazareth. و حدوداً 3 ماه بعد هست که مریم به ناصره برمیگرده. Well, time goes on a little bit and then Mary has to travel to Bethlehem. و یک کمی اینجا زمان میگذره و خب مریم به بیت لحم سفر میکنه میره اونجا. So that's in Luke chapter 2. And if we could read verses 1 to 2. شو. 1 to 3. شو. و این اتفاق توی لوقا میفته باب 2 آیه 1 تا 3 براتون میخونم. در آن روزها آگوستوس قیصر فرمانی صادر کرد تا مردمان جهان همگی سرشماری شوند. این نخستین سرشماری بود و در ایام فرمانداری کورینیوس بر سوریه انجام میشد. پس هر کس روانه شهر خود شد تا نام نویسی شود. آمین. So we know about this census. I've been reading it in Roman literature. و خب توی این نوشته رومیان ما راجع به سرشماری خوندیم قبلا. So when Augustus became
the emperor of Rome, he ordered that every province in Rome, in the Roman Empire, should have its census, so he knew how many people there were in each one. و وقتی هم که آگوستوس امپراتوری روم بودش، اونجا دستور داد که از تمام شهرها که تو امپراتوری بود سرشماری بشه که مشخص بشه که هر شهری هر کس چقدر کجا زندگی میکنه. And different provinces had their censuses at different times. و خب هر کدوم از شهرها سرشماری خودشون رو توی زمانها و تایم‌های مختلف داشتن. But the system starts off with Augustus giving this order, and it takes a long time for it to be completed. و خب از زمانی که در واقع آگوستوس این دستور رو میده که سرشماری بشه، یه زمان خیلی زیادی طول میکشه که این بخواد انجام بشه و این دستور انجام بشه، تموم بشه. We know that in Egypt it took them 10 years from the start of their registration to actually getting the numbers right. و خب sorry bro, did you say Egypt? In Egypt, we have the records for Egypt and we know it took them 10 years. و خب ما میدونیم که خب یه همچه اتفاق سرشماری هم برای مصر افتاد و اینکه اونا خواستن که یه سرشماری بکنن حدوداً 10 سال طول کشید. And in Egypt they already had censuses, so it was quite easy for them to organize one. و خب اونا قبلا یه سرشماری هم داشته بودن، خب براشون خیلی راحت تر بوده که بتونن همه چیزو هماهنگ بکنن، آماده بکنن و این سرشماری رو انجام. In the provinces that are now France, it took 40 years. و خب مثلا توی یه سری شهرهای دیگه هم حدوداً 40 سال طول کشیده. So this census would be started in the time of Herod the Great, but it would take quite a long time for it to be finished. و خب این سرشماری توی زمان هیرودیس کبیر شروع شد، ولی خب خیلی زمان گرفت که بخواد این سرشماری تکمیل بشه. And Quirinius wasn't the governor of Assyria until quite a few years after Herod had died. و کورینیوس حکومتگزار سوریه بوده و این حکومتگزار بعد هیرودیس کبیر اومده، بعدش که مرد. So it must have taken about 10 years for the census to finish in the province of Judea. و شهرهای یهودیه حدوداً 10 سال طول کشیده که بخواد این سرشماریشون تموم بشه. But we actually have a census order from Egypt. We know how they carried the census out. و خب ما میدونیم که دقیقاً این سرشماری چجوری انجام دادن، چجوری به تمام رسوندن و ما اطلاعاتش رو داریم. And people had to go back to the town where they were registered so that they could be counted. و وقتی هم که مردم اسم و ایناشون رو نوشتن، رجیستر شدن، باید برمیگشتن به اون مرکز شهری که بودن که به سرشماری بشن. So can you read verse 4 and 5 please? Yes bro. خب من لوقا باب 2 آیه 4 و 5 رو میخونم. یوسف نیز از شهر ناصره جلیل رهسپار. Sorry bro, Luke chapter 2. Chapter 2, yes, verses 4 and 5. Sure. یوسف نیز از شهر ناصره جلیل رهسپار بیت لحم یهودیه زادگاه داوود شد، زیرا از نسل و خاندان داوود بود. او با آنجا رفت تا با نامزدش مریم که زایمانش نزدیک بود نام نویسی کنند. آمین. Thank you. So Joseph is registered in Bethlehem. و خب یوسف توی بیت لحم اونجا نام نویسی شد. And that's the town where he lived and probably his family lived. و خب این اون شهری بودش که خودش و خانواده‌اش اونجا زندگی می‌کردن. And it says he was going to be registered there because he was a descendant of David. و خب گفته شده که قرار بوده که نام نویسی بکنه، اونجا سرشماری بشه، چون که از نوادگان و از نسل داوود بوده.
And the family of David did live in Bethlehem or near Bethlehem. و خب خانواده خود داوود هم اونجا توی بیت لحم یا اطراف اون شهر زندگی کردن. So if Joseph is going to settle down and raise a family, one of who is going to be the son of David who will rule, then he thinks maybe it's a good idea for him to live in Bethlehem, the town of David. و خب اینجور با خودش فکر کرد که اگه قراره که خب یه فرزندی به دنیا بیاد از نسل داوود باشه و بر جهان حکومت بکنه، چقدر بهتر میشه که توی همین شهر هم زندگی بکنن که شهر داوود بوده. So Joseph and Mary travel to Bethlehem and there Jesus is born. و خب یوسف و مریم هم سفر میکنن میرن به بیت لحم که اونجا عیسی به دنیا میاد. Now, we don't know how long it was after they arrived in Bethlehem that Jesus was born. و ما نمیدونیم چقدر طول کشیده که اینا به بیت لحم رسیدن، ولی خب وقتی که رسیدن اونجا عیسی به دنیا میاد. But they arrive there, and if you read verses 6 and 7, please. Sure. آیه 6 و 7 میخونم. هنگامی که آنجا بودن وقت زایمان مریم فرا رسید و نخستین فرزندش را که پسر بود به دنیا آورد. او را در قنداق پیچید و در آخری خوابانید، زیرا در مهمانسرا جایی برایشان نبود. آمین. Right, thanks. So it says there's no place for them. Where there's no place. And what kind of place was there no space for them to stay in? Does it say an inn or does it say a guest room? و خب این مکانی که اونجا بودن جایی برایشون نبود که بتونن اونجا قرار بگیرن، پس برای همین توی مثلا قنداق پیچیدن و در آخری خواباندن. Right. Well, I was really asking you about the translation in Farsi, whether your Bible says that there was no room for them in the hotel or no room for them in the guest room. Yeah, it's absolutely correct. This is what the Farsi translation means. So, right, I mean the guest room, does it, or either? Like guest room, yeah. It doesn't say hotel, right, but good. It says guest room. Yeah, that's correct. Good, because English translations tend to say so. There's no room in the hotel, but in fact, he's talking about a guest room, probably in the house of one of Joseph's relatives. خب بله، توی ترجمه انگلیسی گفته شده که هتل یا همون مهمانسرا، ولی خب در واقع میتونه در واقع مثلا یک مکان یا منزل خانواده‌ای یا مثلا اقوام یوسف هم بوده باشه، ولی توی فارسی دقیقاً واژه مهمانسر رو استفاده کردن. Good. All right, thanks. So what happens is that there are a lot of people coming back to Bethlehem to be counted, and so someone more important is in the guest room. و خب در واقع بله، جمعیت برمیگردن به بیت لحم که اونجا سرشماری بشن، ولی خب اونایی که توی مهمانسرا بودن، توی این مکان بودن، خیلی انگار ارزش و مثلا چیزای بالاتری داشتن، مهمتر بودن. And it might have been a bit of a disgrace because here she's expecting a baby and she's not properly married. و خب ممکن بوده که اینجا یه حالت مثلا غیر محترمانه، یه حالت زشتی داشته باشه، چون بالاخره این دوتا زوج هنوز با هم ازدواج نکرده بودن ولی خب صاحب بچه شده بودن، پس اونجا مثلا دیگه تو مهمانسرا نبودن، رفتن یه جای دیگه. So in houses in those days, they often had rooms in the house that would have animals in them in the winter. و خب نوع اون خونه هایی که اون زمان بوده اینجوری بودش که توی فصل زمستون مثلا اونجا توی خونه هاشون یه سری اتاق داشتن که توی اون اتاق، توی اون خونه مثلا حیوانات رو نگهداری می‌کردن. But if the animals weren't there, people could use those rooms. ولی خب اگر اون اتاقا خالی بوده باشه، حیوانات توشون نبوده باشن، مردم میتونستن از اون اتاقا استفاده کنن. I hope they would clean them out after the animals had gone. و من امیدوارم که وقتی که اون حیونا اونجا دیگه نبودن اتاقو تمیز کرده بوده باشن. But it seems that Mary and Joseph were in one of those rooms and that's where they put the baby. و خب به نظر میاد که در واقع یوسف و مریم توی یکی از همین اتاقا بوده باشن و اونجا جایی بوده که این بچه رو، این بیبی رو گذاشته بود.
So they put the baby in the place where normally they would have put food for the animals. و خب این در واقع این بچه رو توی مکانی گذاشته بودن که تو مکان معمولا برای حیوانات غذا مثلا آخور یا همچین چیزی ترتیب میدادن. So if you wonder where the animals were, then you can look in verse 8. و اگه بخوایم بدونیم که در واقع اون حیوانات کجا بودن میتونیم اینجا با آیه 8 نگاه کنیم. در آن نواحی در آن نواحی شبانانی بودند که در صحرا به سر می‌بردند و شب هنگام از گله خود پاسداری می‌کردند. آمین. So the animals were in the fields and there were shepherds looking after the sheep. از این حیوانات توی در واقع صحرا بودن، توی زمینی خارج بودن که اونجا این پاسداران از گله ها، این چوپانان از گله ها نگهداری می‌کردند. And the birth of Jesus is announced by angels. و تولد عیسی از زبان فرشته ها جاری شد. So first of all, the angel appears to the shepherds. اول از همه فرشته ها بر این چوپانان ظاهر شدند. So if we could read verse 9 to 11. So verse 9 to 12. شو. و من الان اینجا آیه 9 تا 12 رو میخونم براتون. ناگاه فرشته خداوند بر آنان ظاهر شد و نور جلال خداوند بر گردنشان تابید. شبانان سخت وحشت کردند، اما فرشته با آنان گفت مترسید، زیرا بشارتی برایتان دارم، خبری بس شادی بخش که برای تمامی قوم است. امروز در شهر داوود نجات دهنده‌ای بر شما به دنیا آمد، او خداوند مسیح است. نشانه برای شما این است که نوزادی را در قنداق پیچیده و در آخری خوابیده خواهید یافت. آمین. Right. So the shepherds know that if they go back to the town, they can find the baby who is going to be the Messiah, Masih. و خب بله، فرشته ظاهر شدن بر چوپانان و این ندا رو بهشون دادن. پس چوپانان میدونستن که الان اگر به شهر برگردن، برن توی اون خونه، توی اون اتاق برن، یک بیبی رو خواهن یافت که اون بیبی قراره که در واقع مسیح باشه. And then they see a huge number of extra angels, a lot more arrive, and they praise God and say what the whole point of the birth of Jesus is. و خب در واقع این چوپانا دیدن که یک سری از فرشته اومدن، خیلی شمار زیادی از فرشته و خداوند رو ستایش کردن و بازم براشون توضیح دادن که هدف از این به دنیا آمدن این بچه چیه و چه اتفاقی قراره که بیفته. So that's verses 13 and 14. و این آیه 13 و 14 است. ناگاه گروهی عظیم از لشکریان آسمان ظاهر شدند که همراه آنان فرشته در ستایش خدا میگفتند جلال بر خدا در عرش برین و صلح و سلامت بر مردمانی که بر زمین مورد لطف اویند. آمین. So the shepherds go, they visit the Mary and Joseph, they see the baby, and we have a rather interesting statement about it. Well, translate that line. و خب بله، چوپانان میرن برمیگردن به اون اتاق و توی اون خونه بله میبینن که مریم و یوسف هستن و یک بچه هم اونجاست. And then in verse 19, there's quite an interesting statement. So you want to read verse 19 for us, please. sure. و آیه 19 یک آیه خیلی قشنگی که من براتون میخونم. اما مریم این همه را به خاطر میسپرد و در دل خود به آنها میاندیشید. آمین. Thanks. So sometimes people ask, how did Luke know all these things? و خب بعضی وقتا در واقع مریم مثلا به خودش تو دلش میگفت که چطور همه اینهای موضوع رو میدونن. And the answer is he must have talked to Mary about it. و خب sorry bro, could you say it again please? Luke must have talked to Mary because he knows what Mary is thinking inside her mind. و خب در واقع میبایستی به مریم میگفتن چون که میدونستن که مریم داره چه فکری پیش خودش میکنه.
you can work out that Luke was in Jerusalem at a time when Mary was in Jerusalem, and he talks to members of Jesus' family then. و خب لوقا هم همون موقع توی اورشلیم بوده و خب اونجا لوقا با این خانواده صحبت میکرده. Yeah, we know he talked to at least the brother of Jesus and probably the rest of the family. و خب در واقع با برادر عیسی صحبت میکرده و با بقیه خاندان عیسی. Well, the next part of what happens is in the Gospel of Matthew. و اتفاقای بعدی که میفته توی انجیل متی هستش. And that comes actually in Matthew chapter 2. توی متی باب 2 میتونیم راجبش بخونیم. So let's just remind you of the geography of what happens, where everything is. و خب حالا بیام راجع به اون جغرافیا و اون قسمتی که این اتفاق میفته صحبت بکنیم. So there's a map of the Roman Empire at the time of Augustus. و این نقشه امپراتوری هستش که زمان آگوستوس بوده. Oops, sorry about that. Let's go back to it. That's me trying to get the pen. There we go. And Judea is down here. و جودیه هم این پایین اینجاست که با فلش دارن اشاره میکنن. And Augustus has decided that all his empire is going to be reorganized, and he's ordered a census. Every province is going to have a census. و آگوستوس گفت که این امپراتوری قراره که دوباره سازماندهی بشه، برای همین از همه شهرها سرشماری گرفتن. So there's a map of Judea. It's all ruled by Herod the Great. All the purple bit is ruled by Herod the Great. و این نقشه شهر یهودیه هست که تمام این رنگ بنفشی که ما اینجا ببینیم تحت فرمان هیرودیس بوده و هیرودیس برش حکومت میکرده. Mary lives in Nazareth, and that's where Joseph finds her. و مریم توی ناصره زندگی میکرده و اینجا جایی بودش که یوسف مریم رو پیداش کرده. But when Herod has his census, they have to travel all the way down to Bethlehem. و وقتی که دستور این سرشماری داده شد، اونا باید از این شهر میرفتن، این همه مسیر میمادن پایین که به بیت لحم برسن. And it seems that that's where they were intending to carry on living after the child was born. اینجا جایی هستش که به نظر میرسه اونا ادامه زندگیشون رو دادن وقتی که این فرزند، این بیبی به دنیا اومد. But there's a problem. ولی خب اینجا یه مشکلی وجود داره. So if we go to Matthew chapter 2 and verse 1 and see what happens. و خب اگر بریم به متی باب 2 آیه 1 میبینیم که اینجا چه اتفاقی افتاده. چون عیسی در دوران هیرودیس پادشاه در بیت لحم یهودیه به دنیا آمد، هان چند موقع از مشرق زمین به اورشلیم آمدند. آمین. So we have wise men, not kings, wise men coming from the east. ولی خب ما اینجا چند موقع رو داریم، بلکه پادشاه اینجا نگفته، گفته چند تا موقع داریم که از مشرق زمین به اورشلیم آمدن. Yes, you find a lot of people talk about them as though they were kings, but it doesn't say that. It just says they were wise. و خب ما میشنویم بعضی وقتا که بعضی از مردمان میگن که یک پادشاه بوده که از شرق اومده، ولی نه، پادشاهی نبوده و چند تا آدمای دانا که اینجا گفته چند موقع از شرق اومدن. Anyway, they come to Jerusalem because they're expecting a king to be born, and they think the king will be born in the biggest city, in the palace of the king there. و خب اینا اومدن، چند تا آدم دانا اومدن چون میدونستن که قراره که یک آدم مهمی به دنیا بیاد، پس به بزرگترین شهر اون موقع اومدن که این اتفاق اونجا قراره بیفته. Well, Herod
was the king, and he knew that no one was going to be born in the next few days in his house. و خب اونجا در واقع هیرودیس اونجا پادشاه بوده و خب میدونسته که تا چند روز آینده، تا مدتی دور، قرار نیست که کسی تو شهرش، توی خونش به دنیا بیاد. Actually, it's not just that. In fact, it looks as though Jesus has already been born, because in verse 2, they ask, where is the man who has been born King of the Jews? و خب به نظر میرسه که همچنان این فرزند به دنیا اومده، چون تو آیه 2 میگه که اون فرزند کجاست که به دنیا اومده. But Herod hasn't had any sons lately, so he is very worried about what's happening. و خب هیرودیس هم هیچ فرزندی نداشت، خودش هیچ بچه‌ای نداشت که به دنیا بیاد و بخواد پادشاه بشه. خیلی نگران شده بود هیرودیس. So he asks the priests, and they say the Messiah is going to be born in Bethlehem. و خب از اون در واقع از اون پریستایی که اونجا بود پرسید، هیرودیس گفت جریان این بچه چیه؟ بهش جواب دادن که قراره که مسیح به دنیا بیاد. And they quote from the Old Testament about that. و خب همچین متنی را ما از عهد عتیق داریم. So Herod sends the wise men off and they go to Bethlehem. و خب هیرودیس در واقع این آدمایی که بودن دورش رو فرستاد به بیت لحم. And he tells them in let's look in verse 7 to, can you read verses 7 to 8, 7 and 8? شو. و من آیه 7 و 8 رو میخونم. پس هیرودیس مغان را در نهان نزد خود فراخواند و زمان دقیق ظهور ستاره را از ایشان جویا شد. سپس آنان را به بیت لحم روانه کرده بدیشان گفت بروید و درباره آن کودک به دقت تحقیق کنید، چون او را یافتید مرا آگاه سازید تا من نیز آمده سجده‌اش کنم. آمین. Well, Herod was a cruel king. و خب هیرودیس یک پادشاه ظالمی بوده، بیرحم بوده. And he was determined that nobody was going to overturn his rule of Judea. و خب میخواسته که مطمئن بشه که هیچ کسی قرار نیستش که این پادشاهیش رو توی اون شهر، توی اون جایی که هست به خطر بندازه. He even had 3 of his own sons killed in case they tried to take the throne. و به قدری آدم ظالم بوده که حتی 3 تا از بچه‌هاش هم میکشه که نخوان که جاشو بگیرن و بر تختش پادشاهی بکنن. Augustus said that he would rather be one of Herod's pigs than one of Herod's sons. و خب آگوستوس میگه من ترجیح میدم که یکی از خوک‌های این هیرودیس باشم تا اینکه بخوام فرزند این آدم باشم. He was Jewish. He didn't eat any meat from pigs, so his pigs stayed alive. و خب میدونی در واقع اونا خوک نمیخوردن. میدونی اعتقادشون اینجوری که خوک نمیخوردن، این خوک‌ها هم زنده بودن، همینجوری کشته نمیشدن. But he was quite prepared to kill his own sons if he thought that they were a threat to him being king of Judea. و خب آماده بود هر موقع که احساس میکرد که اگر یکی از فرزندش قراره که تختش از چنگش در بیاره و پادشاه اون شهر باشه، سری و سر نجاتشون میداد، میکشتش. So the wise men go to Bethlehem and they find Jesus. و این آدم‌های دانا، این مغان میرن به بیت لحم و اونجا عیسی رو پیدا میکنن. And so if you could read for us verses 10 to 12. آیه 10 تا 12 رو من میخونم. ایشان با دیدن ستاره بی نهایت شاد شدند. چون به خانه در آمدن و کودک را با مادرش مریم دیدند، روی بر زمین نهاده آن کودک را پرستش نمودند. سپس صندوقچه های خود را گشودند و هدیه های از طلا و کندر و مر به وی پیشکش کردند. آمین. Right, thanks. So they go to Bethlehem and they find Jesus. They find the house that Jesus and the family are living in. اونا میرن به بیت لحم و اونجا اون خونه، جایی که این خانواده اونجا زندگی میکردن، رو پیدا کردن.
It says they had things with them, and out of those things they picked gold and incense, and it calls it myrrh, which is a spice that they give to Jesus's family. و خب اونا یک سری چیزهایی رو پیش خودشون داشتن که برده بودن. از بینابین این چیزها هدیه‌ای مثل طلا، کندور و مر را به اونا هدیه دادن. And there are three gifts, and some people have decided because there were three gifts, there must have been three different wise men. و خب چون که 3 تا هدیه اینجا داده شده به اون خانواده، بعضیا حدس میزنن که شاید 3 نفر بودن که هر کدومشون یه هدیه دادن. But it doesn't say that. We don't know how many wise men there really were. و خب ما دقیقا نمیدونیم که چند تا آدم‌های دانا، چند تا موق بودن، چون که دقیقا اینجا اشاره مستقیما بهش نکرده. And it seems that they have brought a lot of things with them, and they chose 3 things from among those to give to Jesus and his family. ولی چیزی که ما میدونیم اینه که خیلی چیزها با خودشون برده بودن. یه صندوقچه‌ای داشتن، همه چی توش بوده، ولی از میون همه اینها طلا، کندور و مر را درآوردن و بهشون هدیه دادن. Now Herod had wanted them to come back and tell him where the child was so he could go out and have him killed. و هیرودیس در واقع انتظاری که از آدمای دانا داشت این بودش که برگردن و بهش بگن که این بچه کجاست. هیرودیس هم بره که این بچه رو بکشتش. But in fact they don't go back to Herod. If you could read verse 12. ولی اینا بر نمیگردن پیش هیرودیس. این آدمای دانا اینو توی آیه 12 نوشته که میخونم: و چون در خواب هشدار یافتند که نزد هیرودیس باز نگردن، از راهی دیگر رهسپار دیار خود شدند. آمین. So the wise men haven't told Herod where Jesus is, but Herod knows that they've been to Bethlehem. و این آدم‌های دانا به هیرودیس نگفتن که این بچه کجا هست، ولی هیرودیس میدونست که این آدم‌های دانا به بیت لحم رفتن. And Joseph and Mary have to escape. و به همین دلیل مریم و یوسف بایستی از اون شهر فرار کردن. So could you read verses 13 and 14? Sure. من آیه 13 و 14 رو میخونم. پس از رفتن مغان، فرشته خداوند در خواب بر یوسف ظاهر شد و گفت: برخیز، کودک و مادرش را برگیر و به مصر بگریز و در آنجا بمان تا به تو خبر دهم، زیرا هیرودیس در جستجوی کودک است تا او را بکشد. Right. So they go. Yeah. Thanks. They go to Egypt and they stay there until Herod the Great dies. و خب اینا فرار کردن، رفتن به مصر، اونجا انقدر موندن که هیرودیس دیگه بمیره و زنده نباشه. But Herod knows that they have been living in Bethlehem. ولی خب هیرودیس میدونست که شهری که توش زندگی میکردن بیت لحم بوده. So he sends his soldiers to Bethlehem and they kill all the children who are under the age of 2. به همین دلیل هیرودیس همه سربازاشو میفرسته به شهر بیت لحم و اونجا تمام بچه‌ای که زیر 2 سال بود همه رو قتل عام میکنن. So that's in verse 16. و این توی آیه 16 هستش. چون هیرودیس دید که مغان فریبش داده‌اند، سخت برآشفت و فرستاده همه پسران 2 ساله و کمتر را که در بیت لحم و اطراف آن بودند مطابق زمانی که از مغان تحقیق کرده بودند بکشت. آمین. So he's killed all the little boys in Bethlehem who are 2 years old or younger than that. پس همه بچه‌هایی که توی اون شهر بودن 2 سال داشتن یا زیر 2 سال داشتن همه رو قتل عام کرد. So that suggests it was quite some time after Jesus was born. و خب این در واقع اینطور نشون میده که یک مدتی بعد از تولد عیسی بوده که این اتفاق افتاده. So it might have been as much as 2 years after Jesus was born. و خب حدودا میتونیم بگیم 2 سال بعد این بودش که عیسی به دنیا اومده بوده. Probably it wasn't anything like as long as that because
Herod has probably left a margin of error just in case it's more than he thought. So he's probably killing, it's a year later, he's killing people a year more than that as well, just in case. و خب اینجور اتفاق افتاده که هیرودیس در واقع یه کمی زیرکی به خرج داده و حالا مثلا دیگه یه سال بیشتر هم که بچه سن داشتن، یعنی مثلا میشه 3 سال، همه رو قتل عام کرده. Now, even so, if you start doing the calculations, Bethlehem wasn't a very big town. It probably only 10 or 12 children. و خب اگر هم بخوایم یه حساب کتابی بکنیم، این شهر بیت لحم در واقع اونقدر بزرگ نبوده. مثلا رو هم دیگه شاید 12-13 تا بچه داشته. Well, Herod sometimes killed hundreds of people in one go, so it's only quite small by comparison with some of the dreadful killings that Herod did. و خب به قدری این اقدام وحشیانه بوده که هر سری که میخواستن بکشن 100 تا از مردم همه رو این وسط میکشتن. دیگه مثلا بچه، غیر بچه، هر یه اقدامی که میکردن 100 نفر رو میکشتن. And then Herod dies. و به جای میرسه که هیرودیس میمیره. So can we read verses 19 to 28? So 23. شو. من آیه 19 تا 23 رو میخونم. پس از مرگ هیرودیس فرشته خداوند در مصر به خواب یوسف آمد و گفت برخیز، کودک و مادرش را بگیر و به سرزمین اسرائیل برو، زیرا آنان که قصد جان کودک داشتند مردن. پس او برخاست، کودک و مادرش را برگرفت و به سرزمین اسرائیل رفت. اما چون شنید آرکلاوس به جای پدرش هیرودیس در یهودیه حکم میراند، ترسید که به آنجا برود و چون در خواب هشدار یافت، رو به سوی نواحی جلیل نهاد و در شهری به نام ناصره سکونت گزید. این واقع شد که کلام انبیا به حقیقت بپیوندد که گفته بودند ناصری خوانده خواهد شد. آمین. So there we go. There's Bethlehem. It's about 10 kilometers south of Jerusalem. و این شهر بیت لحم هست که حدوداً 10 کیلومتر پایین شهر اورشلیم هستش. And Jesus and Joseph and Mary have gone away to Egypt. و از این مسیری که می‌بینیم رفتن به پایین که وارد مصر شدن، یوسف و مریم. And at this time there are a lot of Jews living in Egypt. It would be an obvious place to go. و خب اون موقع خیلی از یهودیان بودن که توی مصر زندگی میکردن. یک مکانی بود که همه دیگه میدونستن، هر کی میخواست دیگه میرفت مصر زندگی میکرد. So Herod dies and his kingdom is divided between 3 of his sons. و خب هیرودیس میمیره و این در واقع پادشاهی هیرودیس بین 3 تا فرزندش تقسیم میشه. So the area that's in purple there was ruled by Archelaus. و این ناحیه‌ای که صورتی هست ما میبینیم اینجا توسط آرکلاوس Archelaus was an even more cruel king than Herod was. آرکلاوس خیلی وحشی‌تر و بی‌رحم‌تر از هیرودیس بوده. So Joseph and Mary decide to go back to Nazareth where Mary had lived originally. و خب در واقع یوسف و مریم تصمیم گرفتن به ناصره برن، جایی که مریم اونجا قدیم زندگی میکرده و از اون شهر بوده. Now the thing about Nazareth was that not only did Mary come from Nazareth, but it was outside the place ruled by Archelaus. 2 تا ویژگی خیلی خوب راجع به این شهر این بوده که در واقع خود مریم از این شهر بوده و این شهر هم ناحیه‌ای بوده که از زیر فرمانگذاری آرکلاوس خارج بوده. And it was in the land ruled by a different one of the sons of Herod, a man called Herod Antipas. و خب این ناحیه شهر ناصره توسط یکی از بچه‌های دیگه هیرودیس حکومت گذاری می شده که اسمش آنتیپاس بوده. And he's called Herod the Tetrarch in the Bible. و خب توی کتاب مقدس یک اسمی گفتن که به اسم شناخته میشه توی کتاب مقدس. So there
he grows up, and that's where he is living when he finally starts to proclaim the gospel. و خب عیسی بزرگ میشه و اینجا شهری بوده که عیسی راجع به کتاب مقدس با مردم صحبت میکنه. And there are several places in the Old Testament where it says the Messiah would be called the branch. و خیلی جا هستش که توی عهد عتیق گفته شده که عیسی در واقع توی این شهر مثلا بهش یه واژه برانچ به کار بردن که توی این شهر بهش میگفتن. And the Hebrew word for branch is netzer. و واژه عبرانی برانچ نتسه گفته میشه بهش. So there's a prediction that Jesus would come from the branch town, which is Nazareth. و خب این در واقع یه پیشگویی هم بوده که گفته شده که عیسی از یه شهری میاد توی ناصره. Right, let's think about a few more details of the birth of Jesus. خب حالا بیام که به یک سری از جزئیات دیگه راجع به تولد عیسی نگاه کنیم. So first thing is, when did it happen? اولین مورد اینه که این اتفاق کی افتاد. And we can work out when Jesus must have been born, what time of year. و خب ما میتونیم که حساب کتاب بکنیم که چه موقعی از سال که عیسی به دنیا آمد. So remember, if we'll go back to Luke chapter 1 and verse 5. ما میریم به لوقا 1:5. در زمان هیرودیس پادشاه یهودی کاهنی میزیست زکریا نام، از کاهنان گروه ابیا. همسرش الیزابت نیز از تبار هارون بود. آمین. Thanks. So we know that when the angel appears to Zechariah, he's in the temple, and we know when the team of Abia are serving in the temple. زمانی که در واقع این فرشته اومد خودشو بر زکریا پدیدار کرد، زکریا و تیمش ابیا رفته بودن به اون معبد و تو معبد داشتن کار خودشون رو انجام دادن. So that will be fairly early in the summer. و خب اواخر در واقع تابستون بوده. So it will be the beginning of the month of July in the English calendar. و به تقویم انگلیسی مثلا اوایل جولای بوده. And then in Luke chapter 1 and verse 36, we read that it's the 6th month of Elizabeth's pregnancy. و توی لوقا باب 1 آیه 36 میخونیم که در ماه ششم بوده که در واقع الیزابت آبستن بوده. So it's going to be 6 months after the Zechariah was being a priest in the temple. پس 6 ماه بعد اینکه زکریا در واقع توی این معبد داشته وظیفه‌شو انجام میداده بوده. And that's when the angel appears to Mary and says she's going to have a son. و اینجا اون موقعی بوده که در واقع فرشته‌ها بر مریم پدیدار شدن و بهش گفتن که تو قراره که صاحب یک فرزند بشی. So we'd expect Jesus to be born about 9 months after that. پس 9 ماه بعد اینا انتظار داشتن که عیسی به دنیا اومده باشه. So of course ladies having babies don't always have them exactly on time, but it must have been about the month of October when Jesus was born. و خب در واقع مثلا خانم هایی که آبستن میشن در واقع یک زمان مشخصی برای اینکه بچه‌ش رو به دنیا بیاد ندارن، ولی خب با این حال میتونیم بگیم که حوالی اکتبر بوده. So it would be the end of the summer and the beginning of the autumn. و خب اواخر تابستون بوده و در شروع فصل جدید بعد از تابستون بوده. And of course we read that there were shepherds in the fields with the animals. و البته هم که ما خوندیم که در واقع چوپانان با این گله حیوانات توی زمین ها بودن. And of course that wouldn't happen in the winter. In the winter the animals would come inside and they'd be
be cold and there'd be snow. و خب بله، خب توی زمستان هستش که حیوانات میان به داخل خانه، چون که سرد، بارون میاد و برف میاد و باید توی مکان سرپوشیده‌ای باشه. So Jesus must have been born definitely not at Christmas, sometime at the beginning of the autumn. و خب عیسی در واقع توی کریسمس به دنیا نیامده و در واقع حوالی اوتم به دنیا آمده. So the festival of Christmas is not at the right time of the year for the birth of Jesus. و خب در واقع این فستیوالی که ما توی کریسمس داریم یک زمان روشن و زمان دقیقی برای تولد عیسی نیستش. So it's a time when it's a time when people choose to think about Jesus. و این زمانی هستش که مردم خودشون انتخاب کردن که به عیسی فکر بکنن. But it isn't the same time of the year that Jesus was really born. ولی خب در واقع این زمانی که مردم جشن میگیرن زمانی واقعی نیستش که عیسی به دنیا اومده باشه. And a lot of the things we do don't come from the Bible or from the birth of Jesus. و خیلی کارهایی هم که انجام میدیم ما رایج هستش از کتاب مقدس و از اینجا چیزی نیستش که اینجا نوشته شده باشه. So they have Christmas trees and decorations, and we give presents, and we have a big dinner, and we probably get something to drink. None of that's in the Bible. و خب اینطور رایج شده که مثلا درختای کریسمس درست میکنن، دکوراسیون کریسمس درست میکنن و جشن میگیرن، میشینن که یک وعده مخصوص غذایی رو توی یک تایم مشخص میخورن و باهاش درینک استفاده میکنن. این چیزی نیستش که کتاب راجبش گفته باشه. What happened is that there were feasts going on in the winter for the pagan gods that weren't the Christian god at all. Sorry, bro. Could you say it again, please? Right. People were celebrating in the middle of the winter. People were celebrating some of the pagan gods that weren't real gods at all. و خب در واقع مردم میدونی اون زمانا وسطای زمستون بوده که ستایش خدا رو میکردن و خب این تایمی که ما داریم تایم درستی نیستش. And the church said, well, if they're going to have a festival, we might as well make it a Christian festival. و خب در واقع کلیسا اینجوری گفتن که اگه قراره که خب جشنی هم داشته باشیم یه جشن مسیحی داشته باشیم. So they decided it was a good time to think about the birth of Jesus, and that's why Christmas is celebrated when it is. و خب گفتن که خب مثلا قراردادی فکر کردن، گفتن که این تایم یه تایم خیلی خوبیه که مثلا به عیسی فکر بکنیم، برای همین اینجور رایج شد، اینجور بین مردم جا افتاد که این موقع از سال به کریسمس فکر میکنن. So it's a good time to think about Jesus, but it isn't the time that Jesus was really born. این تایم خیلی خوبیه که مثلا مردم فکر میکنن به عیسی، ولی اون زمان دقیقی نیستش که عیسی توی این تایم به دنیا اومده باشه. And some Christadelphians keep Christmas, and some Christadelphians don't keep Christmas. و بعضی از بچه کریستادلفیانی کریسمس رو نگه میدارن، جشن میگیرن، مثلا راجبش حرف میزنن، بعضی دیگه هم خب راجبش صحبت نمیکنن راجب کریسمس. So if you look at Colossians chapter 2, اگر به کولوسیان باب 2 نگاه بکنیم and verses 16 and 17. کولوسیان باب 2 آیه 16 و 17. Colossian. Yeah, I found it, bro. Yeah, I just for everybody else. Sure. و نمیگذارد کولوسیان باب 2 آیه 16 و 17. و نمیگذارد ما با غیر یهودیان سخن بگوییم تا نجات یابند، بدین گونه همواره پیمانه گناهان خود را لبریز میکنند، اما غضب خدا سرانجام بر ایشان فرو ریخته است. و اما ای برادران، چون کوتاه زمانی از شما به دور افتادیم، البته جسماً و نه قلباً،
با اشتیاقی بس پرشورتر کوشیدیم تا روی شما رو ببینیم. آمین. Thank you. So the point is that it's a good time to remember Jesus. If you don't want to do it, you don't have to. If you want to remember Jesus, then now's a good time to do it. و خب این یک موقع خیلی خوبی هستش اگر که دلمون میخواد که عیسی رو به یاد بیاریم، بهش بپردازیم توی این زمان. اوکیه، تایم خوبیه. اگرم نمیخوایم مشکلی وجود نداره. So let's summarize what we've seen. حالا بیایم خلاصه بکنیم راجع به صحبتایی که کردیم. So the Bible has quite a detailed account of what happened when Jesus was born. و خب این کتاب مقدسی که ما داریم جزئیات خیلی خوبی رو در اختیار ما قرار میده از تولد عیسی. And that account's actually quite important because it tells us who Jesus is and it tells us what he will do. و خب این صحبتایی که کتاب مقدس میکنه راجع به این مورد خیلی خوبه، چون که به ما میگه که عیسی کی بوده، چیکار کرده و چجور به دنیا آمده. And finally, we don't have to keep Christmas, but it's a good time to talk about Jesus and think about him. و ضرورتی وجود نداره که ما بخوایم کریسمس رو نگه داریم، ولی خب زمان خوبی هستش که بخوایم عیسی رو به یاد بیاریم، به عیسی فکر کنیم و بدونیم که عیسی چیکار کرد. Thanks for listening, everybody. و از همه دوستان بابت اینکه به ما گوش دادید ممنونیم.